داون انت الظاهر سلامتني بدي وين انت الظاهر محبتشو بیشتر بی، همبستگیشو بیشتر بی، اتحادشو بیشتر بی. وای سلامت انشالله رسم زای هندی هندی مشکل سلام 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 چطوری؟ ساعت چند باز روستا کلاسون؟ 8 یکی تیگون 7 یکی تیگون 8 شما نو شنبه تا 9 ساعت 7 نیم با آدم داری برده انا خود هفت نیم ساعتی 7 نیم ساعتی خب 7 نیم بودم داری برده شنبه دیرتر این نه کازر بخو با شنبه نبودی پس چه تختی زنین پس یه چو روی هلاشانی خیلی یه سیدی تموجه لپوت دو پزیو اوه با همه چه عباسی که سوال دیگه صافه با عباس اول برو مدنو چیکه و جنون بیام نه پوچوکو عباس این چه مانه دون پسی بدست خلاص وای بدست خلاص خب راست کنو ماشي راست وای سلامت انشالله موفق اینا که داده سلامت باید ناشتا راسیون خواه بریز بیا یه چای داغا یه قشای چه بکنم زده چی بخدیم السلام ها باید حقا یریستین اون بای بیاون نبره تا برن سردک داش بکنی بخون یک سیاتی نبره نزیر هستتون رو بیده بولیم من اسم زاید یریستینی رن و سرما برن سرما بیاین سر سایه مردم یا همی چی بگه بیا اون نه یا زورم داش کنی چیه زای برسید اگه خود برن تا نخونی امیر بشین من باید تو زای بخور نه باید تو زای بخور جاریه چی بخونی رسید چی میرسید هر زای چه داشت میره چی زای رجی میشناسی رو؟ مطمئن؟ چویی؟ باش
مدينة السلام. سلام. سلام مرحبا. سلامتی. درود بر مخاطبین محترم. خداحافظی خیلی خوب با معرفت مخاطبه. اختیار دارید. یا الله یا الله. یا الله. سلام علیکم. سلام. خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ اوه چی کاریه؟ بون آقای سبزی رو منی اینجا به میاختاش کاملو زور رو بخون نه ایش سوشو کردیم؟ اما ایفو بلکه ده چیه؟ Oturup pınar koşuyduysa. O vasiye de bakanı. یعنی چی؟ Mesela hiç mesela hafta çocuğu bu şey. De tamam. چه نبی؟ او ضرور جاكونا معه Bir beyefendi hafta şeyi. بون Ne öyle? بس اما چه Uzaklara sonra. بچه بیدا؟ Beyefendi hala öyle buldu. Ben sana bir oy bak kaçan ne? Ben de böyle pozunu selameti. Ne ona baksan sıra şu. Beriz var. چرا خوبی؟ حالا خوبه؟ سلامتی قربونت بخیر نه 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 بالا بالا نه قربونی سلامت حتی زایی سلامت داروز سلامت انشالله هو جماله آمه پای جلوی نمیخواد که دیگه بیا اون که عباس پاپ دیگه سکه جلوی با تاثیر موطنه اینجا آقا سکه قویه جلوی کن سکه جلوی اینجا قویه شو یعنی رو اوس اشتباهی دمپار منه که نفایره اشتباهی Tamam, بگم tamam o boy hamuruna kopa. آی نیست که اون همین Ona hamur kenarı bir depol abiyü. Abart çölüne. همینه بودمی؟ دمپار چند نپامه ابی تو چه شفا بود؟ Biliyor eski boy gozu. Sen gel zengin eski boydan koyuyordu. از خویش با Ha. بازارونه بمو Ne. یه چشی باتم خیلی خوش نمیدونی ایستمو Tabii bu kadar kaçıyor. Şimdi o vakti nasıl şey bizden sade İstanbul yavadan. Sen vizure kaçırdı. Ha?
نه خیلی خیلی ناسه بیان که چیزی نفر نسید نه فهمه بشی که آمد نکنه تلیه سیاهی ساره آه بفهمی ما وقتمون سیاهی خیلی خواهی خواهی خیلی آخه سیاه برنده بینت سه سوال داریم هی خیلی چینه و بیه خیلی باش پاک کنه هی خیلی بشه زی پای کنه تو یه خسارتانه تو چه بیافتی ما نگیرستی این منقل مغزی نفرم او با یک کنه نیمه تای پنیره یه خوری که چه چی دلیلی چی کنه خیلی روندو چه روندو؟ ها حتی بری پاکی تبنا داتن خدمات ساعت تسونيتي تا بری پاکی یا داي داي ارسال تسوقتن دوي سريش نياس خش آخه چاسو نیستو آه نه بالا باید خود بلی پاکی هم یا بیا بیا اون با پوست رکی میشه پوستونه ایسا خیلی سن جدیده چلوی هاين كارشي كار استاذ ناتيلي استا ادیشو يخشى يخوبه يخوبه چه سريش نياس این کار مجا برمه بعدين انا دايم وقيم تاي خيشلي صار طرنزوي راستی کنه طار راس كن بالليل خیلی بلندی خیلی بلندی به بریزم راست رو خو ایگم واسه چه قیم رونز بلی پاچه نشستن درستی تعریفی روسیه وستو وستو غير شانومه خوندن خو یه اره شانومه خوندن جو مکو بیا یه چه کاری چی کنی خو مثل انگاری مثلا اومم چه شده بشی جو بیا خو یه اره شانومه خوندن یه اره مسیله میلان نصر الدین و مسیله میچین بگی قدیمیه لو دواره سیسایی و این به خدام دواره سیسایی چه خود یوم تلویزیون آگرش مسئله چه قریمت گفتن تلویزیون فیلم پخش ها ده اینه نگیده نو وسیاریستان هر چه ره اون شو چه میمون داشت داگه فیلونی میمون داره کل ببره میمون داشت در نوش سیلایه جن سیلایه چلخون جو پوبیده این سیلایه هن زیه بود چینان ها چند رونزش اینها من زیبش ایره ای نشوره بانکو امان رضا در چه رونز ده از مثل داس شیره در چه رو ما در رونزای من زیبش ایره دین 65 تا 6 تا سیلایه پاچی شدن بس یک دوی 10-15 تا 20 تا آدم چه بشین و سندی پاچی و سه شو هر شو هونه یکی بیده تنون شو خمی بیدی بیده همی چای بی همینی بیده تا ای بیده پای بچردن و خوش بچردن و چای بچردن و اول پاییز شیوبی هم ایدین هر داری تیر راست بی ببرن او چه دار زمین شهر چه دار زمین شهر قیام زمین چه سینه دار بیده دور بیدی بار ریزو اینی ایت سیندن یه چه چای پاچی چردن خوشی چردن ای اردن این حال من کول چالجی کول سبی های مشک دویی دمش تا دیگر خال ایزدن چالجی نهان منه شگن تریشه بود ده این نهان اوریا ساده هر چه چالجی زیو چالجی نهان مش ها چالجی میاد سنش ایزدن وسی نهان شیره من مشک 3 تا 4 تا مشک اینان اوریا ساده تا 10 رو 15 رو دوشی خرد خرونیو بی نه ده تریشه و بخشای ده ده ایه چه و خمو خیلی چی مثلا جل قدیمی نگون سیمو الان بخور آن قصه الان چپیزا اولا چون مامی خوره گود ها ایسا دای مردم دنونن هو برند یه بای گوشت یه بای بس توی برفتن بکو هم یه شکالی یه چوجی بزیدنه انده دل دین آنها چاریل غیر سی نرزی های چه نرزی بچه
هم دنی کردن ده فقیری دن ده زون شو میگوستن دای بین خیلی او زمان من خاصه فقط هی سر بره نه و ساعت نبیده حتی حسنی برید و نیست بی میگی 4 تا باز بیشتر داشتم شیت سن دوی ماسی صار تازه دوش ایالون بخرده چرش هم برد بداد یه من جای زرتی چی هم بیوتی صار تازه اشکمپره و سیر بچردیه خیلی سواب داشت قدر به افزار تربی و نیچه گم دل می نان چهره بکشن غیر تاتا مستور هم خدا بیامرزش یه رستر خرمانه یکیش همه یک کوبی به سیگا خود بشه اون زن شوبی یکیش همه سیلته ای چمین نره سنان بلدار نرد اطای اوله ده یه پوتیلی و ای پوتیلی کجانم بکن جاندان پاچی چردن ای رتن من ای پوتیلی نانستش ده هر زنی همه نرسته بزی بره خبر وهیمه و نه پوتا ناشتار نهیمه ایرن اوسی چردن من اردید شو به امام رضا ای اوسن سیر بشرد من ای اردیل شو ده دوره من نابی خان نکیلو در فدولی سیر نبیخون نه در کوبی وصار اداره لبنين داره يستيلم اتنين نما قشونه درن ابريلشون اداره تطبول الفاد ومشي شاي بيدي انهم استاد بيدن ای بردن سی شی چردن یک کاسه چه بخرنده بی راستی چه برکونه چه جمنه راست کنه یه ادیشان چه کسی لوای فنزومی هم سی مشیر هم نونده همی زومای هم راستی چردن چه این هنده زندگیش و روزگارش و هنده اینی کاغاره من میگه تون دستوی دایی گا بکشین نو کاغاره من خدا بیامرزشونه مدلی اول داخل میخشو کم شو بیده استقاوت داشته آچه هم نداشته استقاوت شو خوبی ده تا در روز یه در کو گاه مردم محلی گاه داشته که یه گاه پیره بیارین کو بیاین اون رو بکشین یه وردن ستیله چی و گاه یه وردن سر شی بریدن و پرشی چردن یه وردن ستوری سالدهی جندمی زهی که من خرمن بید ده هرچه ای با اینها و سالیده چلجی چردن منش ایالت بخیر ایالت بین نره اوزا تلش زمان مثلا قدیل اونیسه نه؟ ده من خرمنه من خرمن در غیر نیتین دنی چشید نگه مثلا یه سیمیر چردن آقا ولی که آقا مثلا یک نه کاغا آقا رهی رهی میگم سی تیله گوشت چی تیله بود مثلا گاه هرچه بیه یه قافی دون تیگات بیا بکوش کشی قیمتش و قیمت بکوش چکنیم من قله بردارون و رو قله شیدیم همستی سمج گوشتی گره چه چیلو بستونین مثلا گوشت یه سالی سی ها اصلا یه اعتقاد خیلی خوبی داشتن همون قیمت هم نیلش دن بسیار بزن بسیار گوسنه بچشن هم یه کتامون قلیت که ولی تنجی هم و حال زدن اشنفور غیر آتاتا مسئول خدا بیامرزش ویلی خدا چلیت بهشت بدن ویلی قاشفی دنی چی سیم چی به حق محمد از قیامت نزاتش بده حجر ویلی نبیده ناصری سیدی نشست نبی بی میسته کارم تموم روح امیراید مامنی ولی اشتباه حالی شد هری. دیدم راحت و خدا ویلی بیامرزد حتی خیستو و ای قرآن هری مامان ناصری یا ما یه پایلا که داغ دل میکنه اتای خون بیلیش که مدر بره هنده خوش و ناصری و بستونم شی کرش ابا آرش یو رباس ها و ست و بی به حالیت مرده خدا پرسش نمازده نج بکنین یه دارو جرمسیدی وردن و سه های کوشیدا ده یه دن خبر نیست تایی بسه بمی خدا نیامرزش هر کوشیست نیست چرده همه الان هست ها هستو هم و سی دادن کرده بوری چه و بی خیلی قیدون مخالی بیش بی در رنجش نبی اما زونش زرعی همیو ها اوستش بی تولیو بی بغیر اون چی بی باید مناوی بس مستریش یکی نبینه یکی نبینه اصلا بی آقا چه بی زمین زرعی بی کنده کسی دوب دستایلی نیم اتسنی بی و صدمی ایرستان ده حالیت مرده و چی رمزون خیا بیا مرده خبرسی اسپاو اون رمزون دان تا حضرت عباس کو بیود ایکره بام بو تا من بیر رمضان چه باشه بگه سلمو تا باشه اسپاو تیرو هی مرمی دکتر چنه بول مسپاو هی زونی چن تپوشن تا برد از دیگه همین روستوای تا برد مزار خیلی دوری بوش مزار خیلی همین اصول مانه اشنا لا اله الا الله و همو امام حسین انگاری نفت رتی بدنم تشنه هوا جیری رسم حتی پا ما یه نفر دوری بری به شهر های بنه بری یه مرات آویدی تاسه سر پای چه فقیه تای نفسی هم داشت یست برسی است با اون خشمو شاستن بیامرزی هم بریز بی به همین غریبو خدا بیامه ایلی پناه خدا بیامرزش ایلی هستن یعنی هم باشه دیدم حاجی ویدی دادم دام تا امام رضا همه پیدا و اسباون ایلی بو تا با تو اکره بیار پیل هم ندارم هیتی که دام و دره بیشتر گیدن یه چگه گی نالش بیدار میدان نال
رنگ اون تا دام تا حضرت عباس برکی دوی سخت من بره یخواه پایی کرده برون تا مرتی جا بیا بیان خدا بیا موجود سخت مرتی هم بود درکی حقم در خاطر اون سن که برو پیخام توش کنم هم رب ری اما فنیا پا مایی هم نیتنی گناه دار میدگرم کنم ایسی ری روی کنی من مشکول هم بار همه جلال در گرو ری تا مواد چنی تا مواد برست ما یه مشکلیش کنم دوست چاری گیدی چه نستی مشکلیش تازه بود اینا مشینه متوازه اینا خوش نمیده نمیده رم سک بریشه من سک بریشه دو تا همین برام و اجازه رن عیشیان بره سایه دار خسته و گونشه میشه اصلا تایایه سکم تو رو برکوه خطه نایده یا ما برام وری رای دیگه کنسان و دیم یا کنسان دیشه بگرد یعنی ترنگ از ارتباط که شاید یا و عروج یا و برون برس ایمات اونو من خدا بیامرد زی بسمر بغیل من نبی نهاش من بغیل دیر از نیست نیش ایلی پناو ایلی اصلا دایم وری تا ارم هونی بشه زوره یه باو پخوی روش یا برونه زای بود کم فرمونه زای بود بگونس هر زایشار ردی من داخل دیواست یوستن تا بروس اوایش خود وریسول نماز آوردین من سر قنبری او رو خود نماز صبح شد دوم زوجی ریستیم در ری ما رین ده همه ایش رین دستی میگه بوی جرد بیشه یه سایلگاه نونم ای رای لمشه نشون میدم و یه گوشه چیه یه گوشه انجلیه اینه ده حسی میگه ما ده ایره موزن حتی ما اوری هم قاصده چرش پیامی دارم تا ما مرتیجان اوری آی مرتیجان اوری آی زمان بسته یا زوری ما ده همیوییم تا یه پیرمرد که هنگی بی لاغری بستش من تلیه دست یه ملی منیش نیده همی سن به زور هیر گه به او یادمه بینی گه ها گوستی چی ماد زلقی تازه انی نوشری مو بیش گوی مشهش بای آیلیسته اینو لاغی باز بربیلی دیومین یه نگون حسینی لال هم حسیم دیدمش همه سیستان به ایسا همه سیستان بگن دید زرشی سنی سنر رای ایما همی پرسه هیو ممکنه حسی شیسی میگو جو همه جا دای ایش اینی بونه بینوریا همیو ها یا ارتران تا مرتیلا باید دیشانی بینی شما ها مرتیلا یا دنش هستیم یا واخودی و تسیب ده آویدی آسه همیده ها همه ورزن ایما در رین سیاسپا ایما ریم اسپاون اوری چه رین سیرتینی یه دین ده تازه نقیب گو بیده نون زنجر بیده نون فالزن بیده ایلا گوی آدم چوی رین گاگی بیو بیا قضای پیش ریته و قضا نه تا ده آش بکنم قضا نرد یه نخواه پیده ایگس تا ده آیاش تیخم چطابش تیخم نکن خود بریم سیمی کوریا فایده بزنی ایما ریم از یه دیم هنی سینگه تیلیس نویستن جلش یه فیتی خوند آمه دستی نونیه پشتمینی نونیه تمین یه سیدا بشته تمین بیگر در قیامت بیان دیون دیدم که نصف بشه رد شدی نصف رد نشدی هوای خطا داشتیم مادر ایره مزدور دیما ایره بودم و بیماریستون اینو کره خونی یه ایره ما ریم مزدور تا ایره ما یه شوشم بیماریستون امیر خونی 29 شما بیمارستان امیر خونی اون زمان دیدم اومانی لگوای خونده سون ها خونی خواهدم پر به امام حسین هیچ کنه ایره ندارم خمتنم سرمست یا ایرمود اساسی سونی آنی بیلاقاتم که اون یه چشم رست به همین امام حسین شماره قانون بود دیدم لگه این داداشیته از این خین بیچ دیدم به ابلفر داداشی میست و هم شریه گه نگاه بسه شاتو میکنم تا تشهدو به هم میخره اون داداشیته دروغ هم نگو هرچی من قصن خدان نگرم چو گاگم دام تا امام حسین تقا یه بر ایالی کار کنیم مثل خین تا موسیقی خین هرچی نه هرچی جو بسم جانونا ستوری هلا قناة طلع بجرب نشتوري هري من ريقة قان جو دام تجدو أمام حسين بر بري الصواب زور رونشي كنو يفا يرش جان تصلنا في اليوم إذا داشت كزار دو شيء من قصان إذا داشت نبيه هم ولايتي بيوم يوم هيتي كنختار يبرن خود خون بي قام يرنا قام خديتو
من ایبره تا یه دوری همین هوای مدینه هم پشت میز دیدم سیلان چیه گفت این چه حامله ای من دخون از جدن خدا میکنم این خونی نگرفت یا بتونیم سمش برینه انبار خون واسه دوره خون بیدی دوچ نشت قارنی وشو گای هر دش مرد روی نیان تا ده تا ایتسنینی خیم وشو ورد الویش از دی نشتا رنچ سیاه ایتسنی بی رنچ چند هی اجرده اینه دخینه لزی نه نحسی و خراچو ریم خدا و شخص بخواه یوری کنه تا یه دایلوی هم خونیده من همی تقریچی خانی مانه برو من ایا تا هم نشست تا دایلو 8 کردار دایلو نمست یه منظاره چه زیارت کنی ویش رئیش یا ویش رئیش سقابت شو هیچ خدا بست بنده داشت خلوچی بی یا ورد به نصری و نوشیگن راستم یه دخه ده همه بی من رفته بی دقیقه دیگه خراچش من راستم ستوری به بقیه چی چردنی ای بوسید نشتی دانه دستش ده ای دایلو هم مورتی می تا روز من مرخص شد این مردم از ارسخوری و افسی تا نصیون اووردم از این یه ماه و یه ماه شنبه یه ریال هم نسینم چه بو ایستیدم یه قضای مرتیلا چه بوی هنزم بسته یه رویم دو درس همیشه دریجا اونم سیتوش همیشه همین شو روز شو تا یک ماه من همه داشته کلا و شو بسیر تا فالقص تا یه ماه چند تا دستش بود خود نصف بیشتر رد شدم دو انگو نصف قضا هم زیده یه هم سرگذشت بچه‌ای مبی و مردن و زندن چه و مفت مردم بی و مفت هم ایسته ویلی ندای تا رستر مزارش تن همو خدا فاتح هستش من هم دسته با تجربه مردن دارم دسته ما ای قدرم پای ایال سلامه چشیدم ایسته فقردان دونه تا تیزی زیلان بکنده و کتبار نهام پشت به همو امام زاده تا تیار برسه دورا این ممیدار واقعا میشه جماعت ایمانی؟ ایسته کون دایم بچه پیدی بینیش پشت تا بره من دیلورده گو و من دست سر او کتبار لیتا تا پشت نموسی گت سنی سیسلاح هم تدهوش دیگین هرچه بسنه من بغای بو ای بسه شیردونی غیر من تحت یک اوست نیست سر کاری موقعی که به همون لایل ای پشت اون گوروزه بردم شروع کن مصیبت های که مستری ایال چشیدم بگ امرتیلا خدا وان داد زون تموس بیافته امرتیلا ایره مزول تا عوضی همو رهنه گفت بپرمه نخمه دادگاه خواهی ناسی هم برنامه زانتیلا کشته اید زرگوشتا ای خواهی نا ایسا مهمنون مکوبره مهم سوان نرم امرتیلا از ایره نیران تماس امرتیلا که دم دلی آسته هم بینش را بیتم ایره من پرمه دادگاه ایره خطایه سربازی دی و اختیاری ها هوش را من سو خوش است ای پیرمرد بس یه صورت سزیدن بس یه سیزن یا دیر هوش سی بجا و اختیار باگنه ایله کنه نه ایالین اون شریفی و بیو بنه پیرمرد مرد بیو یه ده ایره نیکنه دال شکایت بکنه پیرمرد کشنین خین شده توی سو ناپای بینیشه با تابو ماشی بو مشتی دان دار بو مش در محل یه لاگه نه یه خوی همین سنی ایو بو تا یه سوره قرآن مریش نخونی هم بلانی که بیو یه ایرم یه سوره مریش خونه از یهو یارچ بیگن آنو شهر کردی خان باید تو باش بتابری تنگه با پمری زنی با می بسی شیری و می بسی ایای ازیر پریز ها پمنه خان نداره کات خود پمن سیکینا و کوک من اون که هیلا چیزی نبیو برام سیونه زمین لاجی زام من نبریم به باید ده می آنی ادراری خود بعدم قیمیت مخوای من پشتن من لاجی زامین کوی میشون میدونه رموت حادثه روها از اون نتانه نشستی سر وقت مومد نسی ایره هی ناراحتی و چی گفتی هم تا خلاصات کاسو با یه بار برفی یه مشک دو یارسی و نویسی ایره کاسو و یا امام هست بگا من برد ایره آی خدا غیر هی کمای بکنی نه کویسی؟ ویسی قلمی دیدن باستیش تمی خشم جایجه زمین خمانه ایلیزامین هم تا تزابیدن تا دیریا می ایره مزدور تا خوش هم با چلوات با کار خدا و خوابیلی هم کنه فیستا تچبور نیاری تا واسه یه سلامی ایلی چی پرسی کنه تا مسیشی گم خوش هم دیش نه دوینه
ریم پیو به تابرین کم پاکاستوی دینه میخوام برام یه بچه همشین و نپری گوشی یا تایلول تینه لاکی تینه خیلی تایه مادم آیرینی ما ریم داخل تا صندلی تو به هونه خدا تا یه زنی هم نشسته زن یه خور پری مثل اوستنی نیخم زانه دیگه چلیش مثل سیلار سر ریم یه لگا مای سر بگل دونیه چیه که نه که یه دوار مروری اسمی خون دویم اسمی خون دایمونه اینا ایسا خواهش تمنا و سیب یه زوری خردی کاسو ده یاچنی ما بای کاسو یه مزدیری و لردگون اونو بده استوری بیده ایره تا هدر خیلی و عباس خیلی این همیرن ده هیدم کاسو نوی دیکنم اینه نیجا اینه ده یاچنیم امرتی لا هلا نوم خبرش یاچنیم یه ده تحتن یه چیز ناستر چی کرایش هست مثل او کتبا های اوی سی و ما دونون سی همون نان متعت هم سیرم هنده نون او سی خردیم یه میان تا هنزونه سی شاکوچ دایم بیتجلی بگیشونه تا ازیره ها ده خدا چه پرت اونه نو ایمن هر دو چه ده نگده تبایش ریم چه بی ده شو ایسا ده شو بخیر ایری یا ریم چپری ما هم رای یا هم بتا باید بریم ماش کاسته او سر او و ست پرنای روی یا شو هم تیم کو تیم شسته چینه اوری ایلا گه پس زایده تیره چه رای دومنی بری من بارتون دیگه نزدم نیر اینه ده همه تاودیوری بونج میچردن سی اوری ایره های پریزا و من ای خاره شو و زایده در لو نيرنا نديوري ما هم يتنا زون لو زايده من رو طارين ريجي مر بديوري چپري تا تاشل سرايا بلاز ويا خورده خاطر زما بي آنها نفس مزاو من هم پشت نيرنا تا متلا خبر ما شو اومه؟ تا اومه نه یا نفس وزيو من كان فايز دينيش بام بالكورة باتسيش الله می آوردشه في دام يوردش ایده داشتیم بجریبه و فریاد اینجا شدی جا داشتیم های هو که بدبخت ما های سیا روز ما خود چه بدبختی که رفته تکن نه هست سرگذشت میدیم و از عمل قدیمی یه چیز عجیب غریبی دیگه خدا من نکنه خیزی نرایی به سپه و کورق Bu montajda oxir doston ojibi bo noma هموستو میوردش هموستو یه ماشی بزدشه بهتر Malum dur. بیمه خواهوست نبی که بیمه نه بیمه هنده بیمه نبی دوره بیمه آوی شما بازه لبردم بابره شبا دخم در خوشم نه تنو قول بدیم یه رمزیه میبام یه رمزش سکر راحت تش حالا تقری بده گوشی بون Gire. No. Ay. Segura. Ay. Ay. Ay.
رو بونکو پریواز شروع دی متحرن توصیده شو عجب بیا بالا ساحل بعد به مدینه کو یالا خوبه؟ سلامت بنده ای ای چی قرآن خواب بغل مدینه من چرا کشه بغل یا دوبینه برم کشه بغل نه چی پیلی ما هرون بیستان میگیم که بقیه تا بخشمون تامین نکنیم نشو حالا بخواه ما تيجي سيتنا ناقصي دوربينه بغل بغل مدو بودو رفتي صايله بغل تمام بدو في شبجر الزوم باي باي هذا شمو إيرة تساق ساق إيرة بيو ساق برست بيو برا اما ستة یادته ستة نیا اساسی کن إيرة بيو والله قربون الدواء فعلا اینو من گزینه دوم مدینه نه گزینه دوم ساحل بیا لا باش بكون نه بیا بغل شنو میکنه درو جمله میبینم بیا بغلو صاير رفتي صاير بيا بغل صاير بيا بغل بغل يرى ايش عندي هاي بغل دوي وش دونو تدوينا بالكارة ساخوي جو خود بیا برای تای پنیدر نه اصلا شده میکنی بیا اصلا مونه خوشه یا همین تو با دستمال یه خود بیا تامون نردونه برام نردون رو زیده دای دفاع لا بغل الفيديو من هم شو قروش تيجي يقوم نايس سيتروي يو هی خدای من پای کارسن این چیز نه كار آرش نه ممکن آشیسی گال بگیرش منه سائقه او لا او
اینجا برای آرشی چه کرده؟ این راسته سیگار ولیش بلی بار کلمی و اصل بفروشی. آرش واه نه پچی سر زیر تانچک. دیگه دیگه رو بزنیم. اینا خط میشه اشکالی یا نه؟ آچه. بری اومد سامی یه بشون بیام. دوازده شو پتا ساعت 8 شو خونی. خب. خونه نیخواد؟ ته اون ابرهشو تمام کنه بزنم سردین یه ساخت مگم نه ما رو قوی پنهده. حالا انا اینطوری زمستون اذیتی بودن چه الان هم زیاد نیازیه. تو بازار الان نه نه ما رو کوسه بازار فری با فری آبی نه آنی صبح هاوس تش کتابیان بیا ما چی دونی اصلا این اختیار الان سایه اجرافتی سایه ای داره افتاد سه و بنی شروع سایه او داره افتاد سه ها غیر بازی داشته صابرین بعد همین کنه دیگه ها خوش شو قشنگه روزی هم نیچی مثلا دو مسافرش بود روز روی درای روی شیم روز کوه پارتم بو مو با دستم نه بریم بخ برو نه نه تمام ناکلم بفهمم دنیا سی خوه چنده اون قصه ولایت خبره اما نه دنیا خیلی سخته زندگی خیلی سخته رئیس نیفرش مکن ای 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 نه قربونش برم برای چه پیدا بری همین او همین بینی یه سلامتی ماموس خبر تو ظاهر سلام نه خوبه درد دوم انت ظاهر سلامتی برای بس سورپرایز از سی بی بیا انت ظاهر سلامتی شاید دوام انت ظاهر سلامتی بتی خوبه انت ظاهر خوبی دای خوبی؟ دای مهدی دخول برم باید بخلا این زینه بادی انده چه اینه دعوا خوبه آقا مرزا قسم خوبی دردن بسم الله الرحمن الرحیم سش مهدیش سا قبل بیاون بیلون چه نه توی نه دری نه چوم سوم مردم اون شهرستان با جای دست نماز بجرم تا نتیه ببین سرما این و من دست دیگه چون اوره هو به امام هشتم اری تا یه دوستین بریدن زدم یه سه نفت داره تو نفت تا ریسس اینو وزا بو نفت دیره سرما ایرو و می اول ما تا خوری بگذارون تا کند اول سی سبدی سوچ مردم بیان کند چی قسم بخبرتو مورا بدون خناس روز دیناش هر کس نیستین احتنا و من نچردن احتنا نیا ریو هیچ نکن خیز نشه الا سیکو
تو تیتن ایرون سی تو فریبا ها راسی ها خب ناسو ما خوران لردگون بودیم خانه میواسه فریبا نه دواره چه نه دواره چونه بریم زنگ میرم بگم دواره چه بوری فریبا هم زونه وشی بکنه چی خواهی فریبا خاصی که دوارشان خم زرفتی کنم تخمونه بس اون روی سفر خوی هم برای لخت باش لیلا زون تهیبی چی ده چای لیلا نوردی نه دست در نکنم دست در نکنم عری مجری خیلی هم مضمون تو كان من يتسان صادي كيف بريدا وجا نبغى وزن بجري نه خیلی گام من لردگون میرم شو خيومي اوسی چند بیایه هم گریزنی بيوردو بيا نبي سلام شايلي خلاص جالي كم يوتي الصهايل اینو بیا جالي کنه راسی مدینه هدی بینه مد صوت بکیجا بقى بیا بقى نه صار اصلا تیم ارومیا بگنیام بگ اصلا تیش کنی ابي فاز ممكن كده لا تشيخ دي دايما سردشه وی بابای داشت نداره باید اومد خود تو تی میبینی من ایت سنس ویدی کنی اوست ده تو داشتم و او بخوای او سر بی او جای بی به هر سیم او سی چه روزه بی او یخ بی ایگرن سنه نون روز بی سایشتان روز دون روز دفعه بریگ قوت دار او سر دی ریتی مخوم و این های نیوم یومین نمازی خوند ایسی خو دست نماز بجریستان او سر دی اون شوریستان به لایل های لیلا تا هیمه نیست بس سر موی هیارده چه در رزم ازود دست بیلیو چون تا تره بسرا کویل کنده به یشان نادنتی وسای سانتا دست بیلیو چه مزودی تا ولو بریم از دیما این نفت چی برو بریم تیمان نخواستی من یفته میاد تا زینت ایالی تیچ خود بیان تیت بخوشون دی راستی ساز زمان ساز زمان بودی هم بشه نصر فیلم هم بشه نصر ساحل چه تا ساحل ساحل دیگه مامانی میخوام ما ساحل آدم بینه که مامانی نبود تو بونه میگیری مو نه بدو کوره قهر چرا ده اینو که ده چیزی که میگه دنیا هستم با قوا حق داره راستی که جبر چه بفرم یو آقا محمود عزیز ببینم ساحل بیا بقیرم چه تا چجوری بیره ای خدا بیا دای نسو بش بش بتی چه خبر چی کنی قربون تیران شب ایالت چطوری انتیکنی حالا نوچه نیستونن دار رسول انشالله شفو بود سلامت مخاطبین عزیز یم امامو اسای و مادر اما موساوی بود انگار صادقه. من انگار نی بود نه همونه چون بعضی تو سالی که چی خانم چی چومته توی مادر سارقه اما این مادر سارقه میتونه خاله منه خاله محبوب انصاری محبوب نه ایسا به خاطر دیایی یا به خاطر محبوب یا نه بتی لیلا خمو همیشه دایی تو به خاطر چیه من همش میشتم چک پریزا ایاش عملی قشنگ شوی تبخ خطا خود تفرقه مو بین ما کار با خاطر هر چی چومه اومد ایال آلوه مزینه آلومه یا درستی کنم
تعال دوت تعال کنی؟ دی نداره را هستیسه؟ دی ما ولی ناره خیلی تابیم بیارسی نه خیلی کم چک کنی زاش نوری درش نوری ما چه اون نداریم ایشا هم نه ما داریم درس زانه دایتی بیا من انت بهتر بلی پاچ کنی اینه قربونت. چه لیلا خوکی باش چه لیلا هستی بستر قدرت هر کدرت ایزونته قدرت ایزونته زکاش روزا چه مگیشم کردیم روزا چه دیشه چگاه یه چی های اون چگاه؟ به ما از ساعتش رو دورا رفتیم حالا ولی پایین چاییم اوه چند سالی 19 سال منه 20 ساله چرا من اصلا ولی پایین یه دو چای دیشتیم خواهدون شر خوبی نه خچه دست نیاز. نه خواه راست رفتیم دو رانزه ملیز رسونیم اما روزا در 12 تا دوشت یکی داشتیم همون متوسطه نه اینه اون تو زنبیل نازنین رو هر چیز دوستان میدونش چه نه دو ایشان نبود چونه غیر زاین ها اصلا زای میبینی شو اصلا زاین ها زنبیل من دیگه هیچ که نبود به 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 ساق جون چه اردیسی؟ خیلی زحمت کشید تا توی بمشو. آفرین چه توی قشنگ بشو. بفرما. قربون دستت خیلی ممنون باش نه نواد ما شیرینی هرچی مخریم بهتره. شاید پریزا اصلا نوان میخره دست در نکرد خیلی ممنون ساق کار درسته. انرژی مثبتی عزیز. نه اول با چوی خردون صبح. دست در نکنه خود بوش پتی اینه چی تمساح شب پریزا ایگو پتی همش دلیلا هم دونه سیمانی گزیاد. ابغان صباح ما یکی از دین مشه غاخون چرایی تا تا زمانه تا دور نخ تعریف نیدار پوش و سری های بیه تعریف نسه چینی آنچه سیاد کنه ایما و هیما وردن بلی وردن بدبختی کردن آسا کردن یا راسی چه زندگی کنی یه چیزی مو بگوان چی نیاد کنی زندگی قدیمی همش تاگه خوبی همین بای جده بیدیم بای مندال بیدیم سر او بیدیم بای پردر بیدیم بای آسان بیدیم ای قیلی ما بدبختی چشیدی ایسه چه ده پیرکور او بیدیم خورده راعت او بیدیم انده اصلا همه بدبختی چشیدی نیاسه سی قوم اومده سی قوم چقدر شم ها در حضور خدا نون اماده زنده اماده زنده واقعی نخ تو کردین. نه بدبخت بیدیم تلخاری او بیدیم با زان خود با حضرت عباس استاره من آسمون بیچومه همیره و ترا جرنیم داری تنی بلی یارسیندی ایس مردم خدا نپشیمون نکنه نون اماده خرن ادعا دارن آرد اماده برنز اماده درست. ایما بس بدبخت بیدی سی شانس بیان بلی نیجرو من کل نه بلی ها نیجلو هر چه شمس خوش بلیسو ها سای دو الان پیزا گیرین تا کوه ناشور جنا آرش عباس دوش تا الان رفتن یه 4 تا 5 تا ایسا بدی دوتا نماز شیاره خدا نبخونن و یه چه امایی نه دست چه نه داشو نه نشه پاش میکنه یه سوالی ما هر دی پرسم خو دایی و لیلا ایشار که زنده قدیمی رو تجربه کردین زنده الان دورین ایبینین هم سیمه بگون هم سی دوربین کنین سی مخاطبل بگون خب شاسیشو جالب بوه الان به نظرتون خب ایشا هر زنده اینه تجربه کردین درسته؟ او زنده ای بهتر بی یا الان بهتره دایی تیگوی کوش بهتره؟ میگن زنده اوست بهتر بی اوست بهتر بی ایست سیاسی بهتر اوست سیاسی بهتر بی چطور؟ اوست اگر ایتسوی نه یه هنستا داشت او هنستا نداشت براس ایشه هایتن خدا بیاد خیلی اگر چی ای کاسون سوین داشت ای پوتی دینن سرتاش ایش لینه چردیم بونجی چردیم اریومنی من باش نچردیم می همین دوی بود آدم دیلی بود شو یعنی هر چی دوشین کمش همین کردین ها همه مکمه چه دو چردیم
ارجندم برشتیم چه جزدیم بسه همه ایوم همین زادر نیگش گستم و بارتونی و بشینو هر کدای سوین خش رت خشیخه درست ایست مردم بارتشونی غیر بگوتن خدا بیاید سوین بخیر جو سوین دست در نکن ده هستن اوستو اتحاد هم داشتن مردم چی نشستن بیاید 4 تا جفتش بی باقی دست سایون چی نشستن هر کدایش تامو جفتر سوال بکنن این ده چلام میزن هر حرفیزن حرفش هم دانی چردن مثل این سنه چی بگویم من دادگاه های تا بره بیاریش هر خاصی دیرو بکنی بگویم فیلمی شاهده ما تی حرف نزد ایگه ها ایگه دمک حرفشو اتحادشو سوالشو یکی ایست اون رو نه هچاری نکشین من این جوش خوانه دیدش خوانه اما ایست هم خوبه ایست هم الحمدلله هیچ که نیازش که نهاره ده هر چه زانم خدا بس خوش داره کنده هم خوبه نمیست هم خوبه زانم خدا زنده هم سی مردم راحت بی اوسی ما رفتیم گوستنده لی بردیم من اوچمه اوریز نشو زوری دو بنی و یه دو سیسته و یه دو سیار داشتیم یه وردیم هر کو پادار بی و هر کو بی پا بی هم برش چردیم میگون تیاب خیرش این رفتیم بگینه وردیم این رفتیم تا نی گفتیم چه عاجز دو بید احساس عاجزی هم میشه ایست مردم برنده من ساله با بچه خالی بود چی داره برنده چی تا نون رو بپزش مردم و خدا خواست نشست نون داشته بود اون رو همه چی فراونه زنه لفظی که نشتر میلیار فهم خیلی جون تو کو بید فهم تا برنده نه تو کو بید حالا یه سوال ده یه سوالی و هر تی پرسون اگر الان سنتون سن هر دومون مثلا وجدین 30 ساله‌ای خب همین الان خواست 30 ساله سرال ترین می خدا تو اگر الان وجدین 30 ساله‌ای خب بعد بگون 50 سال فرصت داریم ما 30 ساله‌ای زندگی کنین خب این 30 ساله دوست دارین من دوره قدیم زندگی کنین یا من همین دوره دوره قدیم هم خوب بیدیم بهتر بیدیم هم زندگی مونم این بهتر بی آرز از نولی نداشتیم نچه ییدانی زدیم ایسو بی دوره درست آریا چیه کاری چه نچه هیزنه گمی ای کاره چردن تا بای من ندودی نه دوست داری 30 ساله من دوره قدیم زندگی کنی یا من این دوره آره من همون دوره قدیم بهتر بیدم دلمون خاموش دوره قدیم زندگی دایت سی قربونت ولی من هوا پیمان درم بدن هی من هوا هی در بخره همون دوره قدیم سیم بهتر دوره قدیم سید بهتر بی خیلی خدا نه نه تای نفسی داشتی خب نه پادردی داشتی خب نه یه اشتباهی نکن سیکو میگم ورجردین و 30 ساله‌ای یعنی همین الان انرژی اوسن داشته بوین هیچ پادردی و مشکلی هم اصلا ندارین خب عمر که من 30 ساله‌ای ورجردتونه خب چون 50 سالم فرصت دورین او 50 سال اخین من دوران قدیم با انسان‌های قدیم با امکانات قدیم زندگی کنین یا با امکانات و عمل الان ایمان غیر به امکانات و یک چیز نازورم از مایه و اوستد ای ترسم همین دست ماش ایجا دل میخواه میشه و یه همون میچه هون شو انده زور هم خوبه همین دست ماجون او جرم بو ایسته انده همه دوره نیترون چه مشار برم یه ری مشار تا تای دره ورده تای چیه تا شش میخوای نکنی چه بینه خیر خواهی برخواهی چیه دلم به ای دوره میخواه ای خادم تو مر داشته بو کافه یا مسلمون یا بیوت نه به او دو همو تیام تیمو دوره قدیم همون دوره قدیم مدینه فقط او جرم داشته نصر بگو مدینه بیو دائما اینو شو میخواد با امکانات الان دوره قدیم زمان قدیم با مرده قدیم نه همیشه من همون شهر بودم من همون شهر بودم اما خواه همون دوره بیازم. همون روال قدیم زندگی بکنیم که اما متعب بشیم تیای بریسیم راضی نیازی خب بی زحمتی مدینه یه بجای من چالای سوالی پرسون و شو تا بیام تیشو قشنگ خب خدمت رو عرض کنم گیر بجای تامیه بحثی درست کنم سینم خدمت رو عرض کنم فرماش خب گفتی در کل عالم قدیم قول داشتین درسته و خب یه چیزیه دوست داری امکانات الان بورن سی عالم قدیم با اونو زندگی کنی امکانات اره همون روال بون اره همون روال بون همون سوال بون همون سنهو دمتون نزیده بود تا همه بیان نون تا بخره همه بیاش دونی یعنی نبیش می ایای مزیرو یا کافری یا نه دونی میگوی چه البته یه چیزی هم هسته حالا بیننده هم نظر بدن خیلی جالبه اگر عامل قدیمی
با او مشخصات بیان چه دوری ایگوی به خاطر اینش امکانات الان نبی نه نبی نه به خاطر همین دقیقاً ها. به خاطرش ساده زیستی قدیمی نبی اگر الان امکانات الان وردوریم بوریم که عامل قدیمی دقیقاً اونم مثل همین بود یعنی انگاری آره دی صورت نگیفت نه نیوبون آدم قدیم خوبیه خوبیان به خاطر خیلی چیزی که الان نی إذا كان غسلنا هسه- سوا شو وصلنا عني بيه. وقيمة لاني اوسه دونی سبی یکی شمی خمون بخدا ارسل کوان بی ارام بخندی وقتی گفت سته چه نسی گفت چه نسی من نیستیم وقتی که یک اوریو من خود جواب بده بخوام با پوشن مش سرکوان بدن سرکوی دنیای بدن قیامت به کارا بعد سه جون تا هیچ من هونه نی که موبایل گون ایمون یا هونم چه شرمنده بیام اون روی گون خدایا همه بیا هم بازی هم چاره هم برنزه هم تا هر چه یایی به بید خم همین راست کنه بنشو بخرین اون زوم کنه یکی نکنه و برخون این زومه من یه بکنه بدیش یه اتفاقا یه بحث جالبی عمدنم سری صحبت واسه شما مخاطب شما در جریان بودین هم با توجه به شرایط مستندسازی که خواهم چندین سال دارم ادامه دادم نزدیک 20 سال عکس و کلیپ و ویدیو از مردم این منطقه دارم فرایندشون تحت نظر دارم تغییرات فرهنگی که صورت گرفته خیلی بحثله هم چالشی و جالب و اینی بود اصلا باز کنیم که وقتی صحبت کنیم اگویم زمان قدیم انسان ها اینطور بیان محبتشو بیشتر بی همبستگیشو بیشتر بی اتحادشو بیشتر بی دلایل چطورین بررسی کنیم بخشن که اصلا چرا اینطور بی ما عامل فرق کردن نه عامل همینطور این نسل طبق روال گذشتن ادامه داشت ولی یه سری امکانات اومد تکنولوژی اومد پیل اومد زندگی امکانات مدرن اومد وارد زندگی بی و اینو باعث بود که انسان تغییر بکنن انده نسل تقریبا ادامه همون نسل قدیمی یه خیلی جای کار داره و من همین مدت 20 سالی که مستندسازی انجام دادم تغییرات فرهنگی قشنگ حس کردم قشنگ دارم میبینم خیلی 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 جای صحبت داره دایی حالا انشالله همسی مخاطبل همسی شما عکس و فیلم قدیمی یارم رو همون عکسل فقط یه کلی صحبت کنیم که ما چقدر تغییرات ایجاد بی واقعا نسبت به یعنی از 20 سال پیش که ما تقریبا عکسل با کیفیت و اینو دارم تا الان کلیپل فضای روستا که من اون موقع فیلمشون دارم با الان اصلا تقریبا به حساب کنید 180 درجه تفاوت ایجاد بیه با اینکه اصلا امکانات و وضع مالی هم به مراتب ضعیف‌تر بخو ولی خیلی چیزا داشتیم من همین روستامون متاسفانه به دست رفت حتی اول ویدیو یه دقیقه کردیم که من دایی خیلی اعصابش خورد بود خیلی ناراحت بود خب یه به خاطر این تحول خیلی سریع که ایجاد واسه من سبک زندگیمون نسبت همین چند سال قبل تا الان خب و یه مخصوصا کسانی که سنشون بالایه اصلا غیر قابل تحمله مثلا فرض امثال ما صادق اینم یا بچه‌ل کوچیک‌تر اینا با گوشی حداقل سرگرمی بودیم با تکنولوژی خیلی یعنی که بچه‌ترن سنشون پایین‌تر راحت‌تر وقت پیدا کنن ولی وقتی فضای زندگی قدیمی به صورتی بی که مثلا این بلی نخواستن پای کنن من روستا تمام اهالی دیو من جمعی بیان شروع کردن بلی پوشندن کل درست کردن ده هم کوری کردن با هم ها نون درست کردن و صحبتشون هم گفتن و راحتی و بیان علاوه روحی ولی الان من هر جمعی که ریشینیم روستا هر چه سرشون گوشی قشنگ خب این که سرشون بالای زنبسیل نه با این فضا اصلا آشنایی دارن نه سمختی دارن باش یه باعث یه افسردگی بسیار شدیدی و بیون منطقه ها سواد نداریم چه سری گوشی کنیم یه هندم هم نیست که وای هندم مستعال کنیم صحبت کنیم سی همیو ایگم خیلی الان جای صحبت هست این موضوعات ایگه ترسو دیگه هندم کشت نه ما حالا فامیل هم دم بینه یکی فاها من ولی شاید اشتباه گفتم که گم ای دوره او دوره اینم اشتباه گفتم اینا یه سری چشم دست این خیلی جای بحث باید اگه مخاطب دوست داشتن خب واقعا سیم خیلی مهمه نظرتون اگه دوست داشتین به عنوان کسی که دارم مستندسازی کار کنم و خیلی سال علاقه داشتم به کار و علاقه من داره واقعا بیشتری بود به خاطر جنبه‌های جدیدی که دارم ایبینام مقایسه کنم اگه دوست داشتین قشنگ اینطور همین منطقه دورای خمونه که من بزرگو بیام کنن تحت نظر داشتمش از لحاظ فرهنگی تصاویر قدیمی خیلی هاشو دارم اگه دوست داشتین اینطورم عکس و فیلم قدیمی من بیارم راجبش رو صحبت کنیم دوی بیا بشن راجبش صحبت کنه امثال مشلیلا بیا صحبت کنه اینکه سنشو بالای پایینه بیم و سی شما که قطعا
علاقمندیم به فرهنگ و زندگی اشایری روستایی و قطعا ما دنبال کنیم. خب قاعدتا علاقمندیم. ایتونم جنبای خیلی جالبی شه سیتو باز کنم و با هم نظراتمون رو به اشتراک کنیم و صحبت کنیم ببینیم اصلا چه اتفاقی واسه اتفاقی قرار بیفته. این طرف موضوع خیلی جالبی بود به نظرم. بیشتر یه وقت رو نگیرم. خیلی صحبت کنم. تا سیتیگم مرسی که تحمل می‌کردین جونم. من هم چیگون یه وقتی اشتباه گفتم این قوم نیگم بده. این قوم هم خوبه اشایری هم بعض ایشاریلی. اشایری چه ده آن روسه لیکن تا یکی توش ایتن قشنگه یک تو من قشنگ تر کنم. یکی ده طبقه داری گینا 5 طبقهش کنم. بجه به حسیتی دو هرسی تو هی بالا هی ویرش و کاره. انده مر محبت شوان خیلی خوبه. بعد چه خم میگم از این شهر لچی ربی تا میمون آف نیست مسخم. همونم دای همونم شرایط زندگی باعث بشه اینطوری تو. همونم خب یه چی بیشه قبلش من روستا زندگی چه خونه‌اش همین نه حیاتی داشت هر چیزی برای اومده تعارفی شدن بفرما اینطوری ما بخری کلجه بخری اونا بخره خب ولی شده زندگی شهری باز هم همین چیزی صحبت داره خیلی ویدیو بعد صحبت کنیم راضی هر هم آشنا بو همین طوره اما یه ناشناختی نه بر بشیدن شهر شرایط زندگیشو ایجاد بکنه قطعا اما خبون میره محبتمو هر سی بو بس شانشینه این طوریه نه توی نیکی نه نظر خوشه که تو خوبه تا قشنگ هر حالا فکر میگم اونه کرمونه جویدم 8 تا 8 9 تا جو دارم رو ری تای دادردیم دادر واکنی ایگه چیه اگه خیر خواهی میاد اگه بعد خواهی بش اشو بخوان شازیل شو اصلا راستی گو آقا همین حسین پور خمو چه برین شهر خمو همین خمو چه برین فرقی نکنه تو اینو چه نو اصلا نه چه میگم به دور میگم اون دور بمون اون کرمونه ایرو که الان من دی من روستایی من کویم خب یه غریبه هر چند ناشناس اصلا خواه آمریکایی بو اروپایی بو آفریقایی بو هر جای خواه بود ایری باره بو ما باید وضوع بیاریمش تعارفش کنیم همین یه چوی خاله یه دوریم باید ببینیمش خب ما رای چی هو می آشنای معمول بی رفتیم یه زنی من ماشی اوما یه تو خوش بی تو آشناش بی در نستلام الی رمتو ای ما بینده تن خدا بیو بشیده پر کن تا بیجو تن خدای سوی ماده ولی زنده شهری باید احراز هویت تو بوی هفت نسل تا قشنگ اثبات بکنی تا منی من بخاطر همین ایگم نصر و عیال چه ناراحت مکه بره خاط وراره اما ای تو ندای براستیم که منش همین مینم ای تو ای خان زام مکانم همیر هزار همیرینم همیر هم برد دفعه بکنی بره نه هر ذات بره و چن دای تا هر ذات دستور بی سکو ایما کلان گوش بفرمان تینیم میخواستی ای بس خو حالا خیلی میخوام وقت بینندرونم بیارم دای خاطر بینم یه نکته هم حس خدمت رو عرض کنم روزلی که صادق میام ایری یو خلافس غیبی بو میرن سی مخاطب نم گم چرم کورو من بیشترش هم اصفهان یک کارگاه قلمزنی رو دارم خدمت رو عرض کنم حالا شکل مختلفی دارم کار کنم ولی خب بیشتر به خاطر که اصلا علاقمند بیام به طبیعت زاگرس علاقمند بیام به فرهنگش مردمش علاقمند بیام به بخش حیات وحشش خیلی علاقمند بیام یه سری کار هنری دارم انجام میدم و انشالله طی همین چند روز آینده حالا چند تاش تمام بیان خیلی جالبن بیارم شو ایرو کارم نمایشی دارم ببینین شو راجبش صحبت کنیم نظر بدین و که اصلا دلیلم که 20 سمت رفتم و دارم این مدل کار انجام میدم تو سبک هنری حالا چه تو موسیقی دارم موسیقی محلی کار کنم چه تو قلمزنی که دارم موضوعات همین اشعاری دارم رو پیاده کنم یه چیزی که دغدغه ذهنیم بی و دوست داشتم از طریق هنرم یه نه نشون بدم و بتونم تأثیر مثبتی از طریق هنری که دارم بنام سر محیط منطقه حالا جای صحبت خیلی هست ان شاء الله کارل میارم اینو بعد ببینیم شو خیلی به نظرم جالبه و خیلی جای صحبت دارم خیلی ممنون و تو که وقت گرانبهاتونه این سی تماشای ما زمان قطعا ارزشمندترین چیزی که ما انسان‌ها داریم بقیه‌اش واقعا هیچه و ممنون که زمان ارزشمندتون این سی تماشای ما دوستون داریم هر کجا دونه که هستین ان شاء الله فرصتی بود که هر کدوم تو شرایط شایسته ببینید از نزدیک در این فضای ساده‌ای که داریم رو ببینیمتون دوست داریم خدا نگهدارتون یه خداحافظی اساسی شده دست خدا مدینه فیلم بردار نیوتی پایتون گفتم دیگه عزیز به سلامت شادکام و فتح فیروزی یه سیو الان یه خدان سیو زدم یه لحظه بیا سی ویدیو بعدیتون خب مخاطبین عزیز یک سورپرایز خوبی داریم سیتون خیلی براتون یه فضای کاملا جدید البته شاید دوباره رفتیم رو خب فضای کاملا بیک رو
یه زندگی روستایی خیلی به معنای واقعی خوبی دارن، یه همبستگی خوبی دارن. دلیل اصلی هم که شاید زندگیشون فوق العاده عالیه و قطعا تا چند سال دیگه باز اثری از زندگیشون نخواهد بود. متأسفانه تازه اینترنت رفته من منطقه شد، تا قبلش اصلا اینترنت و برق و تکنولوژی اینو نبیم، ولی الان هنوز زندگی همچنان به همون سبک قبلیه تقریبا. قرار الان مخمنی رسم برم، دوی و نصرالله و ساده و لیلا و اینا قرار برن او رو یه چند تا ویدیو رو تهیه کنن. بعدش چند روز آینده باز خواهم ایران و روی سری ویدیو جذاب باز خواهم تهیه کنم. ویدیو بیان حتما و دست ندین یا نظرتون رو بنویسین، لایک کنین که سی بهتر دیگه ببینون. مرسی که هستین، خدا نگهدار. سلام. خدا حافظ.